آخوند رافضی و نسبت دادن صفات الهی به حسین رضی الله عنه. ما الذي تنساه بالحسين؟ تنسى بالحسين أنه صاحب الفضل عليك. أنت تاكل تشرب تنام تنكسي تقوم تقعد كله بالحسين، كله بعطاءات الحسين وبخيرات الحسين. هل رأيتم ملكا كالحسين؟ آخوند رافضی ادعا می کند که میخوری و مینوشی و میخوابی و میپوشی و بلند میشوی و مینشینی. این همه از لطف و مهربانی حسین است، همه از بخشش و نیکیهای حسین است. آیا پادشاهی مانند حسین دیده ای؟ اما الله متعال میفرماید الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون. الله ذاتی است که شما را آفرید، آنگاه به شما روزی داد، سپس شما را میراند، سپس دوباره زنده تان می کند. آیا در میان کسانی که شریک الله قرار می دهید کسی هست که چیزی از این کارها را انجام دهد؟ الله پاک و منزه می باشد و از آنچه شریک او می سازید بسی بالاتر است. شفتوا في الوجود ملك مثل الحسين؟ ما في ملك مثل الحسين. ملك في الدنيا وملك في الآخرة. الحسين ملك في هذه الدنيا. الله جعل للحسين خصائص لم يجعلها لأحد. الله متعال می‌فرماید ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. آیا نمی‌دانی که پادشاهی آسمان‌ها و زمین از الله است و شما جز او سرور و یاری ندارید؟ و روزانه 10 مرتبه در نماز و در سوره حمد می‌خوانیم الحمد لله رب العالمین. همه حمد و ستایش ویژه الله پروردگار جهانیان است. الرحمن الرحیم. پروردگار گسترده مهرورز. مالک یوم الدین. پادشاه روز جزا. ایاک نعبد و ایاک نستعین. پروردگارا تنها تو را می پرستیم و تنها از تو یاری می جوییم. و الله جل جلاله می فرماید یا ایها الناس اذكروا نعمت الله علیکم هل من خالق غیر الله یرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. ای مردم، نعمت الله را بر خود یاد کنید. آیا آفریدگاری جز الله وجود دارد که به شما از آسمان و زمین روزی بدهد؟ جز او معبود بر حقی وجود ندارد. پس با این حال چگونه منحرف می شوید؟ به آخوندان و پیروانشان که با چشمانی باز به سوی جهنم در حرکتند می گوییم که به این فرموده الله جل جلاله گوش فرا دهید. یا ایها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه
ضعف الطالب والمطلوب. ای مردم، مثلی زده شده، پس به آن گوش فرا دهید. کسانی را که به غیر از الله به کمک می‌خوانید هرگز نمی‌توانند مگسی بیافرینند، هرچند که همگان برای آفرینش آن دست به دست یکدیگر دهند. و اگر آن مگس چیزی را از آنان برباید نمی‌توانند آن را از او باز پس گیرند و برهانند. هم درخواست کننده و هم درخواست شنونده درمانده و ناتوانند.